عزیزتر از جانمان. بسم الله الرحمن الرحیم. شمالی که مردم الله بالاتر از آمریکاست. مردم احسنت. صدق الله العلي العظيم. بسیار خوب بود، استفاده کردیم. انشاءالله که همیشه با قرآن محشور باشن همه اینها و همه شما انشاءالله، و روز به روز این نهال قرآنی رشد بیشتری کنه. انشاءالله. السلام علیکم.